سلام عرض میکنم خدمت بینندگان محترم توی خونه و امیدوارم که همیشه حالتون خوب باشه. من خیلی خوبم. یه سلامی هم بکن به دوستان و آشنایان. و سلام عرض میکنم به همه دوستان، آشنایان، اقوام، فامیل، رفقات و انیمیشن کاران، دانان، ناظرین، مدرسین، منتقدین. آره خلاصه امیدوارم که همیشه حالتون خوب باشه، دماغتون چاق باشه و همیشه حالتون خوب باشه دیگه. آره موفقم باشید همیشه. خب الان واسه چی ما داریم ویدئو رکورد میگیریم؟ آره امید اینم به دوستان بگو که گویا یه چیزی خریدیم و میخوای آنباکسینگ بکنی. آره من خیلی آنباکسینگ دوست دارم و همیشه سعی میکنم که آنباکسینگ داشته باشم. آفرین. آره. خب حالا چی هست اون چیزی که ما میخوایم آنباکسینگ کنیم؟ نده چیه؟ چه چیزی میتونه باشه؟ هیجان انگیز که هست اتفاقا و خیلی. آیا خوردنیه، پوشیدنیه؟ نه خوردنیه، نه خوردنیه، نه پوشیدنیه، نه آوردنیه و نه چیز. دیجیتال هم هست. آره این صفحه دیجیتالی هم داره. یه صفحه دیجیتالی داره. آره صفحه دیجیتالی داره. و یه چیز دیگه می‌خواستم بگم یادم رفت این صحبت، یه چیزی یادم افتاده بود فراموش کردم ولش کن. خوردنی نیست ولی خوردنی درست میکنه. پس مربوط به لوازم آشپزخانه. مربوط به لوازم کوچک آشپزخانه. آره. و همینطوری که محتضر هستید خیلی هم چیز هلتیه و روغن کم مصرف میکنه و آره و خیلی ریویو من دیدم شدیداً. فکر کنم 3 روز 4 روز پشت سر هم من داشتم ریویو میدیدم همراه توحید که کدوم مارکش رو بخریم، کدومش فانکشناش خفن تره، کدومش باحال تره. از صبح تا شب توی یوتیوب و این ور اون ور داشتیم هر روز هر شب ریویو میدیدیم ازش. نرو دماغم دا بیا عقب دا. بعد خلاصه دستو گذاشتیم روی یکیش. آره دستو همینجوری گذاشتیم روی یکیش، گفتیم باید این بیاد خونه. با یه چلیک اومد خونه. فقط من زحمت کشیدم رفتم پایین تحویل گرفتم. من فکر می‌کردم باکسش خیلی گنده تره. آره بابا من هر ریویو ما داشتیم می‌دیدیم هر کی اینو آنباکسینگ کرد واه چقدر گنده است بابا. من گفتم الان میرم پایین یک بسته گنده میدن دستم به زور میارمش بالا دیگه. بابا اونجوری هم که میگفتن گنده نبوده. حالا چی هست بابا دیگه زیاد منتظرتون نذارم. بیارم داخل کادر. اینجوری باحال‌تره نه؟ آره. بذار انگار سنگینه. دزگرختی. ای وای. یهویی به چشم داخل کادر. آره. یه ذرهش معلومه. آره. 1 2 3. ایر فرایر فلیپس خریدیم. ایر فرایر XX لارج فلیپس سمارت سنسینگ تکنولوژی. فلیپس. آره. خب اینم که ست کیکشه. آره اینجوری خیلی عجله داریم باز کنیم. خب من دیگه داخل کادر نیستم.